اظهار سپاس و منتداری به همه شما، به اخلاصمندان کلام بده، به اخلاصمندان شعر و سرود که امروز در این تالار باشکوه جمع آمدید و کمینه هم کوشش میکنم که تا فراورد برنامه طبع شما بالیده باشد، تا جای میتوانه با شعر و سرود، با سرودهای بسیار دلنشین خاطر شما را شاد گردانیم. خوش آمدید. من آن دردم که به درمان بدر آیم. من آن بادی پر از عطرم که هنگامی سحر آیم. به انگشت اشارت دوست ما را سوی خود خواند. من آن بی دست و بی پایم، به مهر آیم، به سر آیم. همان حالی به حل مشکل، همان قالی سواری قیل، به مجلس ها به صد فریاد دل با گوش کر آیم. همان سودا، همان غوغا، همان آوای از بالا، همان دیوانه درمانده‌ام تا پشت در آیم. شکوفم به بهار و به بهاران هم نمو سازم. همان شاخم که در آغوش آتش به تبر آیم. همان پیراهنی از مصرم و اسراری حق دارم. همان بویم که با باد به کنعان پیشتر آیم. همان دولت، همان سولت، همان غفلت که دارد لت، به در نارفته از خانه ز راه 100 سفر آیم. همان باران نیسانم، به نیزار سخن بارم. حکایت های نی دارم، چو طمع نیشکر آیم. اگر اینجا و آنجایم، نه آسایم به هر جایم. نمی آیم، نمی آیم، نمی آیم اگر پایم. نمی آیم، نمی آیم، نمی پایم اگر آیم. همان گوشم، همان هوشم، همان فریاد خاموشم، همان یادی فراموشم، چو آه از جگر آیم. در این دار و در این دارا، از این خار و از این خارا، به نقش پای پیمانم که 100 بار دیگر آیم. اگر آبم ز گلابم، اگر خوابم تب و تابم، برستم مهر سهرابم ز پشت زال زر آیم. به درد من دوا دارم، به عشق من هوا دارم، به مضراب نوا دارم، قضا اندر قدر آیم. ای طبع مولانا به عالم گو که پا کوبید، که چرخا چرخ و دست افشان برای دولت سفر آیم. رشک و حسد، از رشک و حسد، میل و هوس خوب تر است. از دیدنی گل، از دیدنی گل، او به نفس خوب تر است. نباشدش مجالی پرواز، مرغی که نباشدش مجالی پرواز. از دشت و دمن، از دشت و دمن، با او قفس خوب تر است. از عقل به زندگی سپر باید کرد، با توشه
همیشه خوابش تلخ است. هم ای اصلو هم ای اصلو سیخی کبابش تلخ است. به روزی اگر چشمم برآرد از کو، به روزی اگر چشمم برآرد از کو، بر کامی همه بر کامی همه مزهی آبش تلخ است. دیشب همه دردی عاشقی بارم بود، یادی تو غباری چشمی بدارم بود. چیل راه زنی خزینه ایش آخی، چیل کاکولی مای دوافی یارم بود، چیل کاکولی مای دوافی یارم بود، چیل کاکولی مای دوافی یارم بود. من نوشته بودم که مرد پاکیزه و نیکو پدری دولت بود. دولت و نوری بسری دولت بود. زیست اون گونه که موری ندید از او آزار، باور و قوت دل فیض و فری دولت بود. پدری خیش بباید شدن از بعد پدر، همچنانی پدری که بسری دولت بود. من در باره دولت سفر یک مقاله پژوهشی هم نوشته بودم و یکی از بهترین ربای نویسان ادبیات معاصر ما است. ما اینا در همون گزارش هم مثل اینکه اثبات کرده بودم با دلیل های از شعری دولت سفر. و ببینید او یک شاعری هست که تمام خجستگی های ملی ما، استقلالیت دولتی ما، مقدسات ملی ما، همه شهامت تاجیکستان نوبنیاد دولت سفر از اولین سرانده هاش بود و همه وجودش به این بخشیده است. و این سروده هایی که امروز در مردم بسیار تربیت میکنند در روحیه بلند وطن دوستی، اینها مول دولت سفر هستند. لیکن این معنی اون ندارد که دولت سفر یک شاعری فقط مثلا شعارزن است. دولت سفر واقعا صمیمانه شاعر است که نوجویی های خوب دارد، بازیافت‌های خوبی شاعرانه دارد و من اینا در اون مقاله‌ام گفته بودم. و یکی از بهترین شاعران تفسیرگرای ما دولت سفر است. یک تا میخوام که یک قطعه از این تصویرگرای بسیار زیبای دولت به شما قرائت کنم. در بستر کوه مه کشاید گیسو، در پنجه باد رو بساید گیسو، خورشید ز پشت کوه گاهی که رسد، شه دختر شب جمع نماید گیسو. این تصویری که هر رسم کشیده نمیتواند. ببینید در سخن شاعر میتواند تصویرهایی کشد که حتی در تصویر به تصویر آمدنشون خیلی دشوار است. و در وقتهای آخر دولت سفر به نوشتن غزلهای خوب شروع کرد و اثبات کرد که او میتواند غزلهای ناز هم ایجاد کند. و من یک پاره غزل میخوانم، با این سخنم جنبست میکنم.
خشک است گر از آتش دل چشم تر ما، در آینه درماند غبار از نظر ما. معنی بلند است حمایتگری شاعر، پیش آی که شمشیر ندارد سپر ما. تا نان سخن هست و ما گشنه نمانیم، سیر است در این بادیه پشت پدر ما. بلبل به نوا آمد و گفتا به حریفان، عشق است همه هستی دولت سفر ما. عشق است همه دولت سفر ما. به هزار تافتن زر نشود، صد نام برد زاغ کبوتر نشود. خاکی که از آن گوهر و طلا خیزد، با خاکی وطن هیچ برابر نشود. با خاکی وطن هیچ برابر نشود. دل تو از زبانی شول الفاظی شرر دارد، زی دنیای محبت اختر و شمس و قمر دارد. زی دنیای محبت اختر و شمس و قمر دارد. با جولانگاه شیران پانی هادن کاری آسان نیست. با جولانگاه شیران پانی هادن کاری آسان نیست. که آنجا کج نشستن کج نگه کردن خطر دارد. که آنجا کج نشستن کج نگه کردن خطر دارد. که آنجا کج نشستن کج نگه کردن خطر دارد. فرزندی طاعت پیش در بی پنجه جایز نیست. فرزندی طاعت پیش در بی پنجه جایز نیست. زفرمند است فرزنده که او بیم از پدر دارد. زفرمند است فرزنده که او بیم از پدر دارد. با این محفل نشستن تند رو راه سوده نیست. با این محفل نشستن تند رو راه سوده نیست. که دسترخوان شیر و شاعری شیر و شکر دارد. که دسترخوان شیر و شاعری شیر و شکر دارد. که دسترخوان شیر و شاعری شیر و شکر دارد.
سفر دارد. دل تو از زبانی شول الفاظی شرر دارد. زی دنیای محبت اختر و شمس و قمر دارد. زفرمند از فرزنده که او بیم از پدر دارد. همه تار پود من مهر و محبت است، همه تار و پود من پیک سعادت است، به دلها درود من. رنجی کشیده گر ندهد حاصلی مراد، آتش بود به خرمن بدانه دود من. آهنگسازی عمر مروت نموده است، زین رو مروت است به هر دل سرود من. عشق است اگرچه کوه نمک در برابرم، اندر برش روان است رود من. آبم اگر با آتش دل می شوم قرین، دولت سفر بود همه خاک وجود من. ارواح طبعی لایق خورشید تخت شعر، حرفی امید گفت به گفت و شنود من. یک کف دعا کشای تو ای موسفید شعر، محراب گلفشان شود از این سجود من. مولای بلخ دست مرا دست پیر ده، تا مهربان شود بره دل حسود من. روز سرخیم شهامتی سرسبزی دیده است، رنگی پریده نیست دمه در نمود من. ماتم سرای گشت دل از عشق مردم، گوی دیگر چی رنگ سمایی کبود من. حرفی فسانه نیست برای حقیقتم، عشق است عشق معنی بود و نبود من. تب و تابم که محتابم نمیداند، چراغ شب فروزم خانه خوابم نمیداند. ز رستم بودن و از پهلوانی هم چه میپرسی؟ من آن مهرم که سهرابم نمیداند. چه با من رقیبم دشمنی ورزد که او آخر، کدامی خاک و سرجوی کدام آبم نمیداند. بسا شاگردی رهپیمایم از راه خطا برگشت، ادب آموخت اما حسن آدابم نمیداند. از این هوشیار بودنها ره دیوانگی خوب است، که پیر می فروشم از می نابم نمیداند. زیر سیل اشک حسرت آرمیدن کار آسان نیست، دل در ساحلی غم نقش سیلابم نمیداند. غمم دریای پرشور و تلاطم آفر دارد، که زورقران عشقم دام گردابم نمیداند. به هر یک قطره اشکم بحر طوفان حوادث شد، به دل صد کول غم دارم که کلابم نمیداند. شبی که مادرم مهمان من بود، هوای شهر بوی ده می کرد. از آن که قبلگاه هم بستری بود، دعا و سجده سوی ده می کرد. به کنج خانه به حولی من فرو می رفت در خود خاموشانه، نگاهش بر نگاه من همی گفت چی گم کردم در این چار آشیانه؟ چی می داند که در این شهر آباد نصیب بچهش تنها همین است، که هر شب تا دم صبح مصطفی دو پایش کنده از روی زمین است. ایا مادر، تو می دانی که هر شب معلق می نویسم شعرهایم، معلق می برد خوابم به بالین، معلق دست و پا کوبم به جایم. ایا مادر، کسی سرمایه دارد حبیب و همنشینی آفتاب است، هنوزم بچه انگور چشمت به زیر سایه انگور خواب است. مادر
در تن ما جان تو بود گم گشتن ما همیشه توانی تو بود سرجمعی ما در سر یک کاسه یکی کینانی لب چکدانی تو بود او یکی کینانی لب چکدانی تو بود یک کاسه یاب یک کفی آمین بود او در گوش صدای حضرت یاسین بود اندر طبق سری تنوری مادر آتیز و بکام تلخی و شیرین بود آتیز و بکام تلخی و شیرین بود خوشی سری تنور بود مادری من خوشی سری تنور بود مادری من محراب وطن بهر طواف من و توست دیوار دیار کوه قاف من و توست هر لاله که از خاک وطن می روید از خون سیاوشی ناف من و توست شادی به غم کسی نکردم پیشه دو چشم ترازو است از اندیشه در خاک مقدس وطن بعد از مرگ از جسم من استخوان دواند ریشه از صد گره بسته چفال آمدم از دامن زرحلین زال آمدم از 6 جهت چه میپرسی مرا
یک روی ز 6000 سال آمدم. دریای و قهر سیل داری عشق، غم پشته برای غیل داری عشق. یک راهی و آغاز تو به انجام است، 100 عقبه و 100 تونل داری عشق. شکر و سپاس بی‌پایان از استقلالیت که این برنامه ما، این محفل اتفاق نویسندگان تاجیکستان به افتخار 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان است و تا جشن 30 سالگی ما از جان و دل با تمام احساسات شور و ولوله شعر و ترانه را در همکاری با اتفاق نویسندگان به میان خواهیم آورد. این هستی ما لوای استقلال است، پیروزی ما نمای استقلال است. شکر این نفسی که هر نفس میگیریم در سینه ما هوای استقلال است. جاویدان ناظم را دعوت می‌کنم. تا بیابان کردم گلگشت، زندگی از خاطرم بگذشت. با غمش کردیم 7 و 8،
از ره دل به خبر ماندم. کودکیم غافل از زیاد است، چون خس در پنجه باد است. خاری پایش داد و فریاد است، به خبر چون گوش کر ماندم. کودکیم یاد رنجور است، حصه‌اش یخ و شنگور است. آبی تلخ کلچه شور است، چون یتیم پشت در ماندم. در ره بهوده ناموس، آفتابم می شود فانوس. می خورم از زندگی افسوس، با غمی خود سر به سر ماندم. آب گشتم غم که شد ساحل، در دل دریا فشردم دیل. تا سحر در دامن مشکل، داغ از خون جگر ماندم. موسفید کودکی به هنگ، جای دل در سینه دارد سنگ. میکند با سایه خود جنگ، در غم افسانه در ماندم. دل که از همسایه دختر ماند، نامه هم در بین دفتر ماند. عاشقی هایی که از سر ماند، نخل عشق به ثمر ماندم. پیر به یاد جوانی نیست، عشق ورزی شعرخوانی نیست. در برم چون یار جانی نیست، همراه دولت سفر ماندم. بیشکن تو خمار دیده پزمانم، صد پاره مکن به درد عشق نانم. در بابت عشق مهربانی یک بار، جانم که نمیگویی مسوزان جانم. جانم که نمیگویی مسوزان جانمی. دل بود این همه بار. بیشکن تو خمار دیده پزمانم، صد پاره مکن به درد عشق نانم. در بابت عشق مهربانی یک بار، جانم که نمیگویی مسوزان جانم. جانم که نمیگویی مسوزان جانمی. جگری کولاب است. بیشکن تو خمار دیده پزمانم، صد پاره مکن به درد عشق نانم. در بابت عشق مهربانی یک بار، جانم که نمیگویی مسوزان جانم. جانم که نمیگویی مسوزان جانم. جانم که نمیگویی مسوزان جانم. جانم که نمیگویی مسوزان جانمی. امروز من یک
شعر دولت سفر با عنوان مرنجانید شاعر را قرائت میکنم. استاد بازار با الهام از همین شعر دولت سفر شعر گفته بودند شاعران را مسپارید نبوسیده به خاک. و منظور دولت از این شعر البته تنها شاعر نیست، تمام ایجادکاران اصیل است. اما سالم است که نه هر ناظم شاعر است. تمام ایجادکار اصیل شاعر است و شاعرانه زندگی می کند. از این رو مرنجانید شاعر را که بر دوش دلش بار مراد و رنج غم دارد. خط پیراهه ایجاد او از گریه نم دارد. خط پیراهه ایجاد او از گریه نم دارد. زی دور رودکی از ناسپاسی ها، زی بی قدری فردوسی علم دارد. مرنجانید شاعر را که او پرورده رنج است. با کوه آبرو و اعتبار ملتش گنج است. و او آینه اسکندری دارد. رسالت زاده است و رفعت پیغمبری دارد. به شعرش پند و حکمت های عهد داوری دارد. کسی در آتش ناموس چون شاعر نمی سوزد. فقط شاعر به چشم دل به هر پست و بلندی دیده می دوزد. به شعرش در دل هر نامراد شعله امید افروزد. چو شاعر هیچ کس همسنگ ملت نیست. چو شاعر هیچ کس در ننگ ملت نیست. مرنجانید شاعر را که آهش با دلی رنجیده طغیان است. به جانش شور و عصیان است. به مشکل راه آسان است. اگر رنجد به گوشش هرچی میگویید، اگر رنجد به گوشش هرچی گویید از کلام مهر هذیان است. همان قومی که بر فرق هلالی سنگ باران کرد، به گوریستانشان بر نامشان هر ره گذر سنگی ملامت افکند هر دم. به پشت شانه عینی همان قوم شفق از خون او افروخت. زیتابش تازیانه سوخت. همان 75 تازیانه 775 ضرب لعنت شد. به نام 770 پشت قوم دور از سود. مرنجانید شاعر را. اگر شاعر برنجد رنج او طوفان تاریخ است. اگر شاعر برنجد رنج او چون آتش بر جان تاریخ است. از آن جبر و جفاها الحذر گوید. به گوش شاعران حرفی ظفر گوید که مرغی طبعشان پروازها دارد. همه انجام عمر شاعران آغازها دارد.
و دل سرمنشه سوز و گداز و سازها دارد. کنون هم در فضای پشت و تل روحی سرگردان تغرل به امید گریبانگیری قاتل گشت معطل. زیابی چشمه ناصیر همه شارد، کنون هم عشقهای ناصر خسرو که گویا به خاک نرم گفتارش، به پندارش، به رفتارش به جای گندمو پاشی تخم جو. به شاعر از همه قیمت ره و دنیای ایجاد است، برایش مهربانی و نوازش ملک آباد است. قفس مرگ است و بندی حسرت و درد حلقه دار است که شاعر مرغ آزاد است. میازارید شاعر را، مرنجانید شاعر را، مگریانید شاعر را که اشکی دیده او اشکی سوزان است و اشکی دیدهش از گریه جان است و بندد داغ او بر دامن تاریخ و هر بیگانه بیند اگر بر حال ملت سخت میخندد. مرنجانید شاعر را، مرنجانید شاعر را. عشق اول استخوان در گلو، کی توان بردن ورا آسان فرو. عشق اول شورزار بی ثمر، نیست آثارش بغیر از چشم تر. عشق اول ناله مرغ قفس، می براید تنگ از راه نفس. عشق اول گیردباد نوبهار، می کند طوفان نمی گیرد قرار. عشق اول شبنم گلبرگ باغ، می کند هر لحظه خود را داغ داغ. عشق اول سبزه فصل خزان، در تگ خسروبها دارد فغان. عشق اول چون بگردد شعله‌ور، تا ابد خاکسترش دارد شرر. عشق اول سوز به اندازه است، سوختن در آتش آوازه است. عاشقان عاشقان فصلی گل یا می شوند. عاشقان عاشقان فصلی گل یا می شوند. از چنگی بادی مشک بود سرراز ایفشا می شوند. از چنگی بادی مشک بود سرراز ایفشا می شوند. از پنکی نو روزی
روزی ما از پیکی نو روزی ما در پنجه روزی ما هر ذره دنیا در نظر هر قطره دریا می شود هر ذره دنیا در نظر هر قطره دریا می شود ای عاشقان ای عاشقان فصلی گله یا می شود از چنگی بادی مشک بو سر راز ایفشا می شود نوروز مبا می شود دامانی کوه و پشترا نوروز مبا می شود ای عاشقان ای عاشقان فصلی گله یا می شود از چنگی بادی مشک بو سراز ایفشا می شود عشقی تو به پا گشت به سر ولوله دارد در شام چو گلبانگ سحر ولوله دارد آهنگ حزین هم همه گوشه نشینی است نی گوشه کجا بر سر کر ولوله دارد گفتا چی بود سنگ ملامت به سر ما در شاخ پر از بار تبر ولوله دارد در پشته دل غیر گل لاله نروید این فصل چی فصل است جگر ولوله دارد گفتم زی کجا زیست گفتم که کجا زیست کجا مورد در این در جز خاک وطن خاک دیگر ولوله دارد مولا تو میندیش زی بابی سفری حج با تو نروم با تو سفر ولوله دارد شمعی که برافروختم از عشق الهی در پرتو آن شمس و قمر ولوله دارد سایه صفت میا دیگر هم سفرت نمی شوم در بدرم ز عشق اگر زار درت نمی شوم دیده و دل کشاده و در خط دام دل شدی سعید به هر دو دیده حیله‌گرت نمی شوم سر به هوای سرزری سر به هوای سرسری سر زدم به هر در سر به سرم مشو دیگر سر به سرت نمی شوم بود نشان غم دلم تیری غمت که خاک خورد از غم این و آن دیگر من سپرت نمی شوم گفتی به دل شرر تویی بین همه دیگر تویی از شرر دلم نگو من دیگرت نمی شوم بار خیال عشق را تاری عصب نمی کشد گنج زی دست رفتم درد سرت نمی شوم قبله مرا چو گرد گم سر به سجود من نرفت قبلت مرا چو کرد گم سر به سجود من نرفت کعبه دل خراب شد چاره‌گرت نمی شوم جهان از آتشی اغواگر بیننگ می سوزد لوای مهر در قبض عداوت‌های بی فرهنگ می سوزد به حال طفلکان در بدر از دهشت ترور به حال مادران و خواهران زار دلی سرسخت و تنگی سنگ می سوزد بیا با شیوه شعر و ترانه درد هم گویم به نوروزی فرح افزا سخن بر گوش غم گویم مگو از حرکت قسمت که می بینی به پیشانی جهان اندر کف تقدیر جنبان است
مگو از پند عاقل چون بر دیوانه بنشینی. زمان تفسیری از خود رفتن فرزند انسان است. مگو که راستی را به زوالی بین، که شاخ سر در پیراهای سنگین عصای دست شیطان است. بیا با شیوه شعر و ترانه درد هم گوییم، ز نوروز فرح افزا سخن بر گوش غم گوییم. با پیری که بریش خیش می نازد مکن باور، که زیب ناز در زلف پریشان است. با مردی که کلاه را کج نهاده کج نشسته کج سخن گوید مکن باور، که کج رفتاری از دنیای ماران است. بیا با شیوه شعر و ترانه درد هم گوییم، ز نوروز فرح افزا سخن بر گوش غم گوییم. از پس روزنه خاطره دیدنهایم، از پس پاده قشلاق دویدنهایم، سرسری تیپه نترسیده دویدنهایم، گوش ناکرده صداها و جهیدنهایم. لذتی کودکی و دیهی من بود و گذشت. آب جو بود مگر آن که دیگر باره نگشت. جلوه دختر همسایه عجب شیرین بود، دو تاز من سرگرم از او شیرین تر. توت پیوندی بدانه درگاه پدر، به همین سلسله دور بشد شهد و شکر. لذتی کودکی و دیهی من بود و گذشت. آب جو بود مگر آن که دیگر باره نگشت. به همه جمع و پریشش به خط دفتر عمر، پشته سبز و من و داس و علف انشایم. طفلی سرکش و آسودگی تنها، دو محیط است که هر فاصله به تنهایم. لذتی کودکی و دیهی من بود گذشت. آب جو بود مگر آن که دیگر باره نگشت. آمدم شهر و خیالم به دیارم بند است. کودکی از پس من آمده ره گم کرده است. یا که صبح شد و در چای فراموشی ماند. هر چی باشد به من زار همه این درد است. لذتی کودکی و دیهی من بود و گذشت. آبی جو بود مگر آن که دیگر باره نگشت. صبح میخیزم و بر پشت درم مینگرم. شاید و کودکیم در پس در آمده است. لیک میترسم از آن هم که مرا نشناسد، یا که بگریخته از پیش پدر آمده است. لذتی کودکی و دیهی من بود و گذشت. آب جو بود مگر آن که دیگر باره نگشت. کودکی را دم هر شام و سحر میکابم، که ببینم به سرش طاقی بخمل دارد. که ببینم که سر و روی خراشیده او چه نشان زی همان پیره و تل دارد. لذتی کودکی و دیهی من بود و گذشت. آب جو بود مگر آن که دیگر باره نگشت. طرح طفلی مرا هر کی ببیند گوید، شهر جای دیگری است تو در دیه بمان. انتظار منی
گمگشته شهری نشوید. یافتن گم شده رو هیچ نباشد آسان. لذت کودکی و دهه من بود و گذشت. آبی جو بود مگر آن که دیگر بار نگشت. لذت کودکی و دهه من بود و گذشت. آبی جو بود مگر آن که دیگر بار نگشت. آبی جو بود مگر آن که دیگر بار نگشت. سلامت باشید. تشکر کردم. دین شب در بستر خوابت با تنی پور از تب و تابت. در نظر آینه غرق جلا بودی، بلکه چون آینه دیواری ما قطنما بودی. من چه حد می خواستم در بستر آینه سرمانم. من چه حد می خواستم اندر شب آدینه سرمانم. در بر سرمایه برمانم تا سحر در آغوش آینه درمانم. تا شناسم خیش را و خیش را با تو شناسانم. قلب پور از ریش را با تو شناسانم. شاه گردم یک شب و حالت درویش را با تو شناسانم. در قد آینت آینی زیبایی جلا می داد. من چه حد می ساختم خود را، من چه حد می باختم خود را، تا قدم را هم قد آینت بینم. در حد و در سرحد جوی تنت بینم، قد جوی تنت بینم. یک شب آینه دنیا نمایم شو، ذره ذره خیش را دنیا ببینم. یک شب آینه دریا نمایم شو، قطره قطره خیش را دریا ببینم. تا ببینم خیش را یک بار دیگر، در بر آینه منظر مشت خاکستر. چند خدشه اومد که همون شعری در هوای سرود خلقی چلدار را قرائت کنیم. من در چند نشست ها در چند محفل های نخوانده بودم و چون موافق طلب است علاج اجرا کردن نداریم. از جوانی اثر از عشق نماند، چشم دل اشک ندامت افشاند. فقط از عشق همین ولوله ماند، چله بر دست سفیدی چله‌دار. ما به این چله شدیم عاشق زار، یا دیگر ما به صاحب چله عاشق زار. دختر سایه همسایه به ما کرد با ناز، دختر ساده همسایه به ما کرد با ناز و نوش از جبر و جفا. در دل ریش همین بود ندا، چله بر دست سفیدی چله‌دار. ما به این چله شدیم عاشق زار. سر دیوار و پس کوه علف، حاصل آرزو هم گشت تلف. خط بنوشته همین بود به کف، چله بر دست سفیدی چله‌دار. ما به این چله شدیم عاشق زار. شب توی تو دلم گشت حزین، شب توی تو نکردم آمین. شب توی تو بگوش آمد این، چله بر دست سفیدی چله‌دار. ما به این چله شدیم عاشق زار. گفتم این بار جوانی یابم، گفتم این بار جوانی یابم. چله اندر تگ سر میخوابم، آن شب از عشق تو را میکابم. که همان دست سفید چله‌دار، که همان دغدغه عاشق زار. نیست در دست نیازم انگوشت، چله را تا بگیرم در کف موشت. تا کجا میروم آخر بی پوشت، چله در ماند به دست چله‌دار. در غمی هر دو شدم خاکی مزار.
دل من با نغمه عاشقانه خوانه دل من در گوش فلک ترانه خوانه دل من با نغمه عاشقانه خوانه دل من از گلشن عشق مرغ الهامم را از گلشن عشق مرغ الهامم را پیوسته به سوی خانه خانه دل من پیوسته به سوی خانه خانه دل من شب نخفتم به تو من راز دل خش نگفتم به تو در خلوت خواب شب نخفتم به تو شب گوهر بحر شاعری را یک دم شب گوهر بحر شاعری را یک دم صد بار فشردم و نسفتم به تو صد بار فشردم و نسفتم به تو ای مرهمی جان ای داونی ها عشق من و تو شد ورد زبان ای مرهمی جان ای داونی ها عشق من و تو شد ورد زبان عشق من و تو شد ورد زبان خشک است گر از آتش دل چشم تری ما خشک است گر از آتش دل چشم تری ما در آینه درماند غبار از نظری ما ره بلد و تکیهگه باغ مرادیم لال است بس هر نوده زبان تبری ما در منبر دعوای سخن گنگ چی گوید فریاد فرو بست دم از گوش کری ما گویند هوای دهن از بوی امید است گویند هوای دهن از بوی امید است پرواز شهامت شود از بال و پری ما معنی بلند است حمایتگر شاعر
پیش آی که شمشیر ندارد سپری ما. تا نان سخن هست به ما گشنه نمانیم، سیر است در این بادیه پشت پدری ما. بلبل به نوا آمد و گفتا به حریفان، عشق است همه هستی دولت سفری ما. خس نمی شود صاحب نامی موش با رنج نفس نمی شود طالب شد و فرام بیش بود به فصل گل طالب شد و فرام بیش بود به فصل گل هم پر نهل شد و هیچ مگس نمی شود شازو هیچ مگس نمی شود طور در آغاز هم تاکید کردیم، امروز در هر نفس، در هر لحظه
شکری استقلالیت دولتی، شکری این تینجو و امانی نوابسته از اونه که اینقدر مبارزه‌های شدید قرار دارد، ما باید اراده استوار داشته باشیم، زیرا زمان مبارزه اطلاعاتی است و در پرتوی همه برآمدهای پیشوای معظم ملت که از ما زیرکی، هوشیاری و تحمل پذیری را ترغیب میکنند در هر برآمدشون، که ما در هر لحظه در هر نفس باید هوشیار باشیم، چون که زمان تانک و توپ گذشت رفت. زمان سخن است، زمان قلم است، زمان زبان است و در هر نفس در هر سخن مخصوصا اهل ادب، اهل ضیا از پیشوای معظم ملت یاد میکنن از سیاستی فرهنگ پرورانه جناب عالی، زیرا در یگان نقطه جهان یگان پرزیدنت مملکت این قدره که شاعر را دوست بدارد، این قدره که اهل ضیا را دوست بدارد نیست، اون طوری که پرزیدنت ما است. ما وکالت پروری پند بزرگانیم، تاجیکستان را کسی که ساخت با آنیم. سروری ما سروری ناموس و ننگی ماست، شهستون مهر دیل با نام او برجاست. پیروی پرواز را پرواز چون برگ است، در لب بام دیگر هستی ما مرگ است. مرا بماند اگر پای را در رکاب، شامت بیابم از او به حساب، شامت بیابم از او به حساب، شامت بیابم از او به حساب. بالای سینم نشیند اگر شود نوری رویش مرا زیب فر، شود نوری رویش مرا زیب فر. چون تخت زیبه نباشد دیگر، نباشد بدرده چون چارگر، نباشد بدرده چون چارگر. در بهایی همه علم فن، بود در بهایی همه علم فن، بود در بهایی همه علم فن. شد او سزاوار تخت و تاجیک خندید خورشید بخت، و تاجیک خندید خورشید بخت. نمکدان میلاد کفی دست اوست، از این آبروست و کس قدردانی
کیشت با بنیادی قصر زی خشتی سخن کند بند و شیدا دلی انجمن بسا خوش به عالم که این آبرو چو کوه است دیگر به هر تاری مو سرافرازم از تو ای کردگار بکردی نصیبم چون شه سوار بکردی نصیبم چون شه سوار شه سوار به خورشید و ماه و به برج فلک، به هوشی زمان و به گوشی ملک، به هر اختر کن کند ولولک، زی هستی رساند هر آنچه درک. زراغون سلام. به روح بزرگان گنج سخن، به فرهاد دلتشنه کوهکن، به شمع شبستان هر انجمن، براغون تیزی برون از وطن. زراغون سلام. با چشم که رازش کشاید به نور، با یعقوبی از هجر فرزند کور، با غم دیده کو ندیدست سور، با شمع که رخشد به بالای گور. زراغون سلام. به هر قطره آب و به هر ذره خاک، به کوه و به برزن به دریای پاک، به گلشن به باغ و به هر برگ تاک، به هر قلب ریش و به هر سینه چاک. زراغون سلام. به هر پاره سنگ و به هر پاره گیشت، به هر پشته سبز و صحرای کیشت، به ایجادکاری خطی سرنوشت، براغون پرست و براغون سریشت. زراغون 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 سلام. شورای مهر و وفا
نباشد تا دل من یادگاه تاجیکستانم، نگیرد جای مشکل ناپسندی تا که در جانم، نسازم تا تلاش و جهدها بر عهد پیمانم، نگردانم اگر پیوند دل جمع و پریشانم، قسم بر جان جانم نیستم فرزند این ملت. یتیم گر نبیند دست امداد و سخایم را، براه جان فدایی گر نمانم نقش پایم را، نوای تا نبخشم ساز عمری به نوایم را، به اهل درد مشکل تا نبخشایم دوایم را، قسم بر جان جانم نیستم فرزند این ملت. اگر که دور خاک و آب کشور از نظر ماند، اگر که شیرمردی خلق و ملت پشت در ماند، نهال آرزوی ملتم گر به ثمر ماند، اگر که ریشه امید در زیر تبر ماند، قسم بر جان جانم نیستم فرزند این ملت. ای ننگ و نامی ما، ای صبح و شامی ما، در راهی سرنوشت صاحب مقامی ما. ای رهنوردی بخت، ای زیبی تاج و تخت، ای روحی استوار، ای مردی ننگ و آر، ای مردی ننگ و آر. مادر بری توی بالو پری توی در راهی راستی، ما افسری توی مادر بری توی بالو پری توی در راهی راستی، ما افسری توی قصری مراد را بنیاد کرده ای، شهری سیریش را آباد کرده ای. قصری مراد را بنیاد کرده ای، شهری سیریش را آباد کرده ای. مادر بری توی بالو پری توی در راهی راستی، ما افسری توی مادر بری توی بالو پری توی در راهی راستی، ما افسری توی ای رهبر و رهکشای ملت، جان و دل و جان فدای ملت، آب و رو و ننگ و نام مایی، آیینه خوشنمای ملت، آیینه خوشنمای ملت. از قبلگه دعا پیمانی راهی توست، خلق و وطن کنون پشت و پناهی توست. از قبلگه دعا پیمانی راهی توست، خلق و وطن کنون پشت و پناهی توست. مادر بری توی بالو پری توی در راهی راستی، ما افسری توی مادر بری توی بالو پری توی در راهی راستی، ما افسری توی
مادر بری